وقت بخیر میگم به هر دو. احمد، ابتدا با تو آغاز کنیم این گفتگو رو و این موضوع که از روز گذشته گزارش آقای رافائل گروسی به شورای حکام خیلی واکنش برانگیز بوده، هم مقامات جمهوری اسلامی هم مقامات آمریکایی به این موضوع واکنش نشون دادن. کمی بیشتر از جزئیات همین به ما بگو. بله، خب نه تنها این دو قسمتی که شما گفتی، در رسانه ها و در واقع کسانی که تحلیلگر هستن هم دنبال میکنن موضوع هسته ایران رو، هم واکنش هایی رو به دنبال داشت. اما خب همونطور که گفتی، خب ایالات متحده از سخنگوی وزارت خارجه اشاره داشت به بخشی از صحبت های آقای گروسی که در خصوص زمان گریز هسته ایران بود. ایالات متحده معتقده که ارزیابی های مقامات آمریکایی و به ارزیابی هایی که آژانس ارائه کرده نزدیک هستش و به ویژه در خصوص اینکه چه زمانی جمهوری اسلامی ایران به مواد شکافپذیر لازم برای تولید سلاح هسته‌ای دست خواهد یافت و در نهایت هم اعلام کرده که ایالات متحده همونطور که بارها آقای بایدن اعلام کرده اجازه نخواهد داد که جمهوری اسلامی ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. اما همونطور که دیدیم و مقامات جمهوری اسلامی ایران هم از دیروز دارن گزارش دارن واکنش نشون میدن، از چه مقامات وزارت خارجه ایران، چه مقامات سازمان انرژی اتمی و همچنین آقای غریب آبادی که سابقا در اتریش بود و در وین نماینده ایران بود. نکاتی که آقای غریب آبادی بهش اشاره میکنه به هر حال قابل تأمل هستش و به ویژه اینکه مثلا میگه که اگر قطعنامه تصویب بشه لازم الاجرا نیست و اصلا اعتباری نداره و ما باید مراقب باشیم که در داخل ایران آسیبی به بازارهای مالی نرسه. این البته آقای غریب آبادی فراموش میکنه که بارها در گذشته وقتی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و حتی شورای حکام آژانس قطعنامه تصویب کرده و به شورای امنیت سازمان ملل ارجاع داده، اون موقع مشخص میشه که چقدر میتونه تاثیر داشته باشه. اگرچه این قطعنامه فعلی از ایران خواهد خواست که همکاری بکنه و در صورت عدم همکاری قطعنامه بعدی حتما ایران رو به شورای امنیت سازمان ملل خواهد فرستاد. بر همین اساس هم آقای غریب آبادی البته در ادامه تهدیدهایی رو مطرح میکنه، از جمله اینکه میشه از نظر فنی جمهوری اسلامی ایران آژانس رو تحت فشار بذاره. وقتی میگه از نظر فنی، یعنی که به سمت غنی‌سازی 90% پیش بره و همچنین این مسئله رو مطرح کرده که میتونه در خصوص دوربین هایی که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در تاسیسات ایران ده و بعد از متوقف شدن پروتکل الحاقی تصاویر اونها به آژانس داده نمیشه، در اون خصوص هم میتونه ایران فشار بیاره که این رو آقای اسلامی اعلام کرد که ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. ضمن اینکه خب در رسانه های اروپایی و رسانه های منطقه و حتی رسانه های آمریکا هم بخشی از صحبت های آقای گروسی به ویژه در خصوص زمان گریز هسته ایران هم بازتاب داشته و اونها هم اشاره داشتن به اینکه آژانس به دنبال پاسخهای خودش از آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هست و باید جمهوری اسلامی ایران شفاف سازی بکنه که برنامه هسته‌ای اون صلح‌آمیزه. اشکان، اسرائیل هم ساکت نبوده در این رابطه، اظهار نظرهایی کرده در رابطه با برنامه اتمی ایران، در این باره چی میدونیم؟ خب من میخوام از آخرین اظهار نظرها شروع کنم. نفتالی بنت، نخست وزیر اسرائیل، همین دقایق پیش به مناسبت یک سال شدن دولتش در کمیته دفاعی و سیاست خارجی کنست صحبت کرد. در اونجا به موضوع ایران اشاره کرد، به همین نشست شورای حکام آژانس اشاره کرد، گفت که امیدوار هست که شورای حکام آژانس یک پیام روشن به جمهوری اسلامی بده که در واقع اقداماتش بدون پاسخ نخواهد موند. گفت که استراتژی اسرائیل در برابر جمهوری اسلامی در یک سال گذشته تغییر کرده. گفت که روزهای مصونیت مقامات ایرانی جمهوری اسلامی به پایان رسیده که در تهران می نشستند و اقداماتی را انجام می دادند. در واقع به نوعی به همون دکترین خودش اشاره کرد در زمینه هدف قرار دادن سر در واقع سر اختاپوس که در ایران هست و گفت که دیگه دوره مصونیتشون تموم شده. گفت که جمهوری اسلامی در سالهای گذشته خطوط قرمز زیادی رو از جمله در زمینه غنی‌سازی اورانیوم رد کرده. گفت که ساکت نمیمونه اسرائیل و به دیدار خودش با مدیر کل آژانس هم اشاره کرد و گفت که به او گفته که اگر لازم بدون اسرائیل با یا بدون برجام در برابر ایران دست به اقدام خواهد زد. یک مقام ارشد اسرائیلی هم دیروز در واقع به رسانه ها گفت که به نظر میاد که کشورهای غربی در واقع خسته شدند از روند مذاکرات برجام و اینکه هیچ پیشرفتی نداره و اقدامات جمهوری اسلامی و در نتیجه به پیش بینی میکنه که پرونده ایران
دوباره به شورای امنیت سازمان ملل بره، هرچند که گفت این اقدام در واقع فردا یا هفته آینده رخ نخواهد داد. بنی گنس هم دیروز در واقع اشاره‌ای به پرونده اتمی ایران داشت، دوباره جمهوری اسلامی رو به دروغگویی متهم کرد و همچنین در واقع گفت که در دیدار گروسی با بنت اطلاعات دیگری رو در مورد برنامه اتمی ایران به او ارائه داده. خیلی ممنونم. اشکان صفایی از اورشلیم و احمد صمدی از وین همراه ما بودیم. ممنونم از هر دوی شما.